یک دستگاه چیلر داریم زیر صفر، اتیل گلیکول رو داره خنک میکنه. خروج ورود. فلوسویچ رو نگاه میکنیم داره دل میزنه، بازی میکنه. شل کردم فنرشو تو حداقل ترین میزان ممکنه. ساکشن کمپرسور یخ زده، به کمپرسور رسیده یخ زدن. خطایی که کمپرسور میده لو سوپرهیت هست، سوپرهیت پایین. خب یخ زدن ساکشن کمپرسور چند تا عامل میتونه داشته باشه. شماره یک، مهمترین عامل کمبود شارژ مبرد. خب ما اینجا لو سوپرهیت داریم، سوپرهیتمون خوبه، شارژ گازمون اندازه است. دومین مورد باز نشدن اکسپنشن والو. توی این مورد هم ما مشکلی نداریم، اکسپنشنمون داره درست کار میکنه، الکترونیک دامفوس هست. چند تا مورد دیگه هم هست با هم دیگه چکش کنیم. یکی این که اواپراتور درست طراحی نشده باشه، اواپراتور کوچیک باشه، میتونه باعث این مورد بشه. اما توی روند تولید اواپراتور طبق نقشه، طبق داده انجام شده و تعداد بفل ها درست هست، تعداد لوله ها درست هست. توی این مورد شکی نداریم، خیالمون راحت هست که از اواپراتور هم نیستش که کوچیکه. خب چه مورد دیگه ای میتونه بمونه؟ یک، ورود و خروج اواپراتور جابجا خورده. ما اگر این مورد رو برطرف بکنیم مشکل یخزدگی از بین میده تا حدودی، مشکل ناپدید میشه، اما هنوز مشکل رو داریم. مشکل اصلیمون کجاست؟ بریم با هم ببینیم. اینجا پمپ ها، یک مخزن اتیل گلیکول هست که پمپ ها از این مخزن مکش میکنن. این پمپ باید کلکتور میشد که حالا این پمپ رزرو از شیرش بسته است، میگیم مشکلی وجود نداره. گیج پمپ رو نگاه میکنیم داره دل میزنه، بازی میکنه. مکش پمپ سایزش 3 اینچ هست، اومده از مخزن گرفته، سایز 3 اینچ. خب ما میدونیم که توی مکش پمپ باید یک تبدیل خارج از مرکز رو به پایین بخوره. اگر رو به بالا بخوره تولید گاز میکنه، کاویتاسیون به وجود میادش و از قبل از این باید سایز افزایش پیدا کنه. دوم، سایز خروجی ما 2 اینچ هستش و ورودی به اواپراتور مبدل سایز 4 اینچه. ما اونجا باید سایز 5 اینچ داشته باشیم ورودی به مصرف کنندمون. همین موضوع باعث میشه حتی اگر روی پمپ میزون باشه افت شدیدی ایجاد بکنیم، کاویتاسیون به وجود بیاد. تو این شرایط ما نسبت تراکم کمپرس کردن کمپرسور میره بالا، از اون طرف باعث میشه استهلاک کمپرسور بره بالا. خب یه مورد دیگه هم به وجود میاد توی این شرایط. برای کمپرسور یه مشکل دیگه به وجود میاد به نام فرار روغن. فرار روغن هم یکی از نتایج این اتفاقه. پس باید ورود و خروج جابجا بشه و لوله کشی و پمپ ها اصلاح بشن. به همین سادگی یه مشکل رفع میشه و کمپرسور آسیب نمیبینه.